که ایران چو باغیست خرم بهار، شکفته همیشه گل کامکار. اگر بفکنی خیره دیوار باغ، چه باغ و چه دشت و چه دریا چه راغ. نگر تا تو دیوار او نفکنی، دل و پشت ایرانیان نشکنی. وزان پس بود غارت و تاختن، خروش سواران و کین آختن. زن و کودک و بوم ایرانیان، به اندیشه بد منه در میان. دریغ است ایران که ویران شود، کنام پلنگان و شیران شود.
به نام خداوند جان و خرد، همه رخش اندیشه را زین کنیم، جهان را به شهنامه آذین کنیم. هر آن کس که شهنامه خوانی کند، چه مرد و چه زن پهلوانی کند. ز گفتار دهقان یکی داستان، بپیوندم از گفته باستان. درود بر شما خانم ها آقایان، دوستان عزیز، امیدوارم هر کجا که هستین خوش و شاد و تندرست باشید. در خدمت شما هستم با فصلی دیگر، شرحی دیگر از شرح و تفسیر داستانهای شاهنامه. حقیقتاً در بیش از یک ماه و نیم زندگی من در ایستگاه‌های قطارها، فرودگاه‌ها، هواپیماها، هتل‌ها و صحنه‌های نمایش گذشته. در چند شهر در آمریکا و کانادا برنامه‌های مختلفی داشتم. بسیار شادمانم که هموطنان عزیزم در سرتاسر دنیا، در ایالت‌های مختلف، کشورهای مختلف، آنقدر همچنان خواهان این داستان‌ها، این سنت‌ها و این آیین‌ها هستند که با همه این گرفتاری‌های زندگی باز وقتی رو می‌گذارند و برنامه‌هایی رو می‌گذارن که بیان و این داستان‌ها رو گوش بکنن. بریم بر سر داستان. همچنان در فصل مفصل کاموس کشانی هستیم. دیدیم که در این جنگ ایرانی‌ها در پی کینستانی‌های خون سیاوش از تورانی‌ها و جنگ‌های طولانی بسیار ضعیف شدند و شکست خوردند. به دستور شاه کیخسرو، رستم آمد به یاری. لشکر ایران نیرو و جان تازه گرفت. در این گیر و دار اشکبوس و کاموس و چندی دیگر از سرداران به دست رستم کشته شدند. پیران ویسه وزیر اعظم دربار توران نگران و ترسان و درمانده، از این طرف رستم شرط گذاشته که اگر تورانی ها کشندگان سرداران ایران را هم تحویل بدهند و همینطور غنایمی را که از ایران به تاراج بردند پس بدهند، با ایشان آشتی می کند، وگر نه به پیران گفت که هیچ یک از شما زنده نمی گذارم. از آن طرف شنگل شاه هند عهد کرد که برود به جنگ رستم و انتقام خون کاموس را بگیرد. القصه، شنگل به میدان رزم رستم تاخت. شروع کرد به فحش و ناسزا دادن و به رستم گفت سگزی. در این جنگ ها میبینیم که هماوردان رستم از شدت خشم و ضعف در برابر او، نژاد رستم رو که سیستانی هست یا به عبارتی سکستانی، تحقیر می کردن و به او می گفتند سگزی. ببینیم گفتار اندر رزم رستم دستان با شنگل شاه هند. بغرید شنگل به پیش سپاه، منم گفت گرد اوژنه رزم خواه. ببینم که آن مرد سگزی کجاست، یکی کرد خواهم بدو نیزه راست. چو آواز شنگل به رستم رسید، زلشگر نگه کرد و او را بدید. چون این گفت که از کردگار جهان، نجستم جز این آشکار و نهان، که بیگانه ای زان بزرگ انجمن، دلیری کند رزم جوید ز من. نه سقلاب مانم از ایشان، نه هند، نه شمشیر چینی، نه خفتان پرند. آمد مقابل شنگل گفت مرا نام رستم کند زال زر. تو سگزی چرا خوانی ای بد هنر؟ نگه کن که سگزی کنون مرگ توست، کفن بی گمان جوشن و ترگ توست.
نام من مرگ تو. دست برد به نیزه، رخش از جا کنده شد. رستم با نیزه چنان زد به کمرگاه شنگل، شنگل از زین به زمین سرنگون شد، افتاد به خاک. رستم با اسب از روی شنگل تاخت گذشت، شمشیر کشید سر از تنش جدا کنه. سواران هندی حمله کردند و محاصره، شنگل رو از میدان به در بردند و فرار کردند. چون این گفت شنگل که این مرد نیست، به گیتی کسو را هماورد نیست. خاقان چین به سپاهیان فرمان یورش به رستم رو داد، گفت محاصرش کنند و کارش رو بسازند. سپاه رستم رو محاصره کرد. از بسیاری نیزه و شمشیر رستم گمان کرد در نیستان افتاده، از خون کشتگان گویی زمین میستان شده. گمان برد کاندر نیستان شده است، ز خون روی کشور میستان شده است. شیرمرد سیستانی رستم دستان، از هر طرف که حمله کرد از کشت پشت ساخت. سرها از تن جدا، تنها از زین به زمین افتاده. ز چینی و شکنی و از هندوی، ز سقلاب و وهری و از پهلوی. گاه دست به شمشیر می برد، گاه به گرز، یا از خود می راند یا از پا می انداخت. چون این گفت رستم به ایرانیان که از این جنگ ایشان سر آمد زیان. نباشد جز ایرانیان شاد کس، پی رخش و ایزد مرا یار بس. که امروز پیروزی روز ماست، بلند آسمان لشکر افروز ماست. این میان پهلوانی بود به نام ساوه، از خیشاوندان کاموس کشانی، آمد به مقابله رستم تا انتقام خون کاموس، کاموس کشانی بگیرد. ببینیم گفتار اندر کشته شدن ساوه بر دست رستم زال. جان شاه محمود کشور گشا، بکس گر نترسی بترس از خدا. پیش از تو شاهان فراوان بودن، پیش از تو شاهان فراوان بودن، همه تاج دار و به کیهان بودن. فرزون از تو بودن به یک سر به جا، به گنج و کلاه و به تخت و سپاه. نکردند جز خوبی و راستی، نگشتند گردی کم و کاستی، نگشتند گردی کم و کاستی. یا شاه محمود کشور گشا، یا شاه محمود کشور گشا. زکس گر نترسی بترس از همه داد کردند بر زیر دست، نبودند جز پاک یزدان پرست. نجستند از دهر جز نام نیک، وزان نام جستند سرانجام نیک، وزان نام جستند سرانجام نیک. شاه محمود کشور کشور گشا، ز کس گر نترسی بترس از خدا.
هر آن شه که در بند دینار بود، هر آن شه که در بند دینار بود، به نزدیک اهل خرد خوار بود. مرا سهم دادی که در پای پیل، تنت را به سایم چو دریای نیل. نترسم که دارم ز روشنگری، نترسم که دارم ز روشنگری، به دل مهر جان نبی و علی، به دل مهر جان نبی و علی. یا شاه معمود به کشور گشا، یا شاه معمود به کشور گشا، ز کس گر نترسی به ترس از خدا، ز کس گر نترسی به ترس از خدا. یکی خیش کاموس بت ساوه نام، سرافراز و هر جای گسترده کام. بیامد به پیش تهمتن به جنگ، یکی تیغ هندی گرفته به چنگ. رجز خواند و رستم رو به جنگ طلبید. به رستم چنین گفت کی زنده پیل، ببینی کنون موج دریای نیل. به انتقام خون کاموس برای مردن آماده باش. چو گفتار ساوه به رستم رسید، بزد دست و گرز از میان برکشید. دست برد به گرز سام نریمان، چنان زد به سر و مغفرش که مرد و مرکب در هم غلطید. با رخش روی تن ساوه راند، زیر سم رخش هلاکش کرد. درفش کشانی نگونسار کرد، و زو جان لشکر پرازار کرد. ببینیم گفتار اندر کشته شدن گهار گهانی بر دست رستم. اینها همه سپهسالاران یا پادشاهان سرزمین های مختلف هستند که با سپاه آمدن به یاری افراسیاب، به نوعی از متحدین تورانی ها هستند. گهار گهانی بدان جایگاه، گوه شیردل با درفشی سیاه. برآشفت چون ترگ رستم بدید، خروشی چو شیر ژیان برکشید. شروع کرد به فوش و ناسزا دادن. بدو گفت من کین توران و چین، ز سگزی بخواهم بر این دشت کین. گفت سگزی زد به اسب، اومد مقابل رستم. اما در برابر رستم تنش لرزید. به دل گفت پیکار با زنده پیل، چو غوطه است خوردن به دریای نیل. تو گویی براید دگر گفت نی، دو گفتار کان با خرد جفت نی. با خودش حرف میزد، گفت بمانم یا بگریزم. معطل نکرد، راه فرار پیش گرفت. اومد به قلبگاه سپاه پناه گرفت. دوست و دشمن ایستاده نگاه می کنند. درفش تهمتن رستم دستان برافراشته. همی تاخت رستم پس او چو گرد، زمین لعل گشت و هوا لاژورد. با نیزه زد به کمربند گهار گهانی، خفتان از هم دریده مثل برگ درخت بر خاک افتاد. نگونسار کرد آن درفش کبود، تو گفتی گهار گهانی نبود. بدیدند گردان که رستم چه کرد، چپ و راست برخاست گرد نبرد. چون گهار گهانی هم کشته شد، رستم از گودرز خواست که فوراً سوارانی چالاک و کار آزموده بفرستد تا حمله کند بر خاقان چین. تا
تخت عاج و فیلش را بگیرد و به ایرانی ها بسپارد. رستم سپاهیان ایران را ترغیب کرد که به پا خیزید، از گریز و عقب نشینی حذر کنید. چون این گفت رستم به ایرانیان که یک سر ببندید کین را میان، به جان و سر شاه و خورشید و ماه، به خاک سیاوش، به توران سپاه، که گر نام داری از ایران زمین، هزیمت پذیرد ز سالار چین، نبیند مگر دار یا بند و چاه، به سر بر نهاده ز کاغذ کلاه. بدانست لشکر که او شیر خوست، به چنگش سرین گوزن آرزوست. حمله کردند به سمت خاقان، تهمتن به پیش اندرون حمله برد، انان را به رخش تکاور سپرد. خون می چکید بر چرخ ماه، از شدت غبار و گرد چشم چشم را نمی دید. تو گفتی که خورشید در پرده شد، زمین زیر نعل اندر آزرده شد، آسمان سیاه شد، دشت پر از تن و خفتان و خود، سر بود که از تنها درو می شد، پنداری رست خیز شد. رستم به خاقان چین نزدیک و نزدیکتر شد، یک نعره از بن جگر کشید، چون این گفت که این پیل و این تخت عاج، هم از یاره و افسر و طوق و تاج، به ایران سزاوار کیخسرو است، که او در جهان شهریار نو است. شما را به تاج و فر و زور چه کار، تسلیم شوید، به بند درآیید، تا شما را پیش کیخسرو شاه فرستم، نه منشور میگذارم نه خاقان چین.
رستم گفت شما راز من زندگانی بس است، بدین رزمگاه این گمانی بس است. خاقان چین شروع کرد به فوش و ناسزا گفتن، گفت که چون این دشنام داد به ایران و آن شاه و آن انجمن، همی زینهارید باید چو من. تو سگزی که از هر کسی بدتری، همی شاه چین بایدت لشکری. یکی تیر باران بکردند سخت، چو باد خزان برزند بر درخت. هوا را بپوشید پر عقاب، نبیند چنان جنگی بخواب. چو گودرز باران الماس دید، ز اندوه رستم دلش بردمید. گودرز نگران شد، نگران رستم. به رهام گفت هین درنگی مایست، برو با کمان و سواری 200، کمانهای چاچی و تیر خدنگ، نگهدار پشت تهمتن به جنگ. رو کرد به پسر دیگرش گیو، به گیو آنگهی گفت برکش سپاه، بر این دشت از این بیش دشمن مخواه. تهمتن هم اکنون به خاقان نزدیک شده، برو اگر میتوانی پیران و هومان ویسه را پیدا کن و کارشان را بساز. روحام گودرز مثل پلنگ خروشان آمد نزدیک رستم. چون این گفت رستم به روحام شیر، که ترسم شود رخشم از کار سیر. اگر رخش خسته شود مجبور می شوم پیاده جنگ کنم، که در آن صورت به خون و خوی آهار می شوم. مثل مور و ملخ لشکر ریخته است، با پیل و پیلبان همه را می گیریم. غنیمتی خواهد بود از چینیان و شکنان برای پادشاه. رستم رو کرد به لشکر دشمن و فریاد برآورد: با روم و تورانی و چینی اهریمن جفت باد. ایا گم شده بخت بیچارگان، همه زار و پیچان و غمخوارگان. شما راز رستم نبود آگهی، وگر مغزتان از خرد بود تهی. دستش رفت به کمند، برانگیخت رخش و برآمد خروش. همی اژدها را بدرید گوش، هر بار که کمند می انداخت و مهاجمانی رو اسیر خم کمند خودش می کرد، رستم اونها رو کتبسته تحویل دلاوران ایران می داد. این رجزخانی هایی که در این جنگ ها میشه و این مفاخره ها و اشتلمخانی ها بسیار جالب هست و در نوع خودش بی نظیر، که در شاهنامه بسیار از این دست رجزخانی ها رو میبینیم. ببینیم گفتار اندر پیغام فرستادن خاقان چین به رستم دستان در شاهنامه حکیم فردوسی. شرح این هجران و این خون جگر، این زمان بگذار تا وقت دگر.